تماس 310-402-4946 310-402-4946. دکتر پروین نظامی، آشنای جامعه ایرانی، فوق دکترا در روانشناسی بالینی، عضو انجمن روانشناسان آمریکا APA و عضو انجمن روانشناسان ایرانی در آمریکا، با سالها تجربه، روزهای جمعه ساعت 11 صبح به وقت لس آنجلس از تلویزیون جهانی تصویر ایران با شما گفتگو خواهند داشت. باز پخش برنامه یک شنبه ها ساعت 6 بعد از ظهر به وقت. درود بر همه بینندگان و شنوندگان برنامه من. خیلی خوشحالم با نام و یاد خداوند جان و خیرت برنامه رو شروع میکنم. خیلی خوشحالم که باز از این طریق با شما در ارتباط هستم و چقدر ممنونم از همتون که اینقدر پیام های زیبایی دادین و تمام مدت تشکر کردین از اینکه من تو همین دورانی که به هر حال ما در قرنطینه هستیم، واسه هم من خواستم رابطه ما شما حفظ بشه و به همین دلیل این برنامه را دارم از طریق خونه با تلفن صحبت میکنم با اتون دیگه. حالا تفسیرم نبود مهم نیست، مهم اینه که من این رابطه رو با شما دارم. از اتون خواهش میکنم اگر سوالی دارین در همون مثلا 20 دقیقه اول برنامه من الان مثلا سوالاتتون رو زنگ بزنین با شماره استودیو که روی مانیتور تلویزیونتون هست و سوالاتتون رو مطرح کنیم. سوالاتتون رو می نویسن برای من در قسمت دوم برنامه. بعد از یه مکسی که چند دقیقه هست برنامه یه قسمت دوم هم شروع میکنم، اون موقع من پاسخ سوالاتتون رو می دهم. و چقدر شماها از من تشکر کردین در واتساپ، اینستاگرام، فیسبوک، تلفنی، حالا هر جوری که تونستید، و چقدر رضایت داشتین از اینکه خوشحال بودین که من باهاتون در ارتباط هستم و میتونین سوالاتتون رو روی خط تلویزیون مطرح بکنین و من حالا همون تو همین برنامه تا جایی که وقت اجازه بده من این برنامه رو براتون به هر حال سوالاتتون رو جواب میدم. کسایی با هم بودن که از طریق واتساپ به من پیغام دادن، خواهش کردن یا زنگ زدن که مثلا یه سوالاتی داشتن که گفتن ما خود اینا رو شما تو برنامه‌تون جواب بدین. یکی از سوالات چنین بود که من خیلی خجالتی هستم، کم رو هم، و یه خانمیه که به هر حال میدونن خیلی حالت خجالتی بودن مانع پیشرفت من در زندگی شده و خیلی مشکلات اینجوری برای من به وجود اومده. میخوام ببینم شما هم همینطور هستین، آدمایی که هستین که خجالتی هستین یا احساس میکنین نمیتونین در جمع صحبت کنین یا حتی نمیتونین اگر حق و حقوقی دارین یا خواسته ای دارین رو اون رو به صورت واضح مطرح کنین. البته خود این که من نمیتونم خواستم رو مطرح کنم و یا نمیتونم اعتراض کنم، اینا یه سرش برمیگرده به اون برنامه مهرطلبی که آدم های مهرطلب هستن، خصوصا ایرانی ها که تو جامعه ما هستن، این روند بازاره به دلیل اینکه اونطوری هستن پرورش پیدا کردن افراد جامعه، یعنی خانواده ها برای دیگران، برای همسایه و اونو افرادی که خارج از اون محیط و خانواده هستن، برای اونا خیلی اجر و بها و ارزش قائل شدن و این بچه ها رو به این شکل شرطی کردن که ما مهم نیستیم، مهم اونا هن، اونی که میاد با من در ارتباطه، مهم همسایه هست، مهم افراد دیگه اونا چی میگن. ببینین چقدر ملت ایران به قضاوت اهمیت میده و خب اونا چی میگن. اگه ما مثلا این کارو بکنیم، دخترمون رو با این ازدواج کنه، مردم چی میگه؟ اگه ما فلان کارو بکنیم، اصلا تمام زندگی ما شده در ارتباط با اینکه همسایه چی میگه، اون چی میگه، دوستا چی میگن، اما خودمون چی میگیم اصلا نمیایم ببینیم من چی میخوام،
خانوادم، شوهرم، بچه هم، من اونا چی میخواد؟ ما فقط حواسمون اینه که یه کاری نکنیم اونا بفهمن بد باشه. فقط برای آدم های دیگه ما اهمیت قائل هستیم. تو ایران یعنی تمام فکر و ذکر آدم ها اینه که اونا چی میگن پس من جواب اونا رو چی بدم. یعنی هیچ گونه اهمیتی اون وجود اون انسان هایی که اطراف ما هستن ندارم. فقط ما موظفیم که یه کاری نکنیم که یه قضاوت های اونطوری مردم بکنن. و این بدترین نوعیه که ما برخورد میکنیم. و ثمنم این مهربانی یعنی این، یعنی ما میخوایم یکی دیگه راضی باشه، همسایه‌ها راضی باشن، اون راضی باشه، من راضی نباشم و خانوادم مهم نیست که اونا نفهمن چه اتفاقاتی داره در این خانواده میگذره. این خودش خیلی علامت های واقعا دردناکیه که ما زندگی خودمون، خانوادمون و سرنوشت بچه هامونو به خاطر اینکه من خجالت میکشم اون چی گفت. و این خانمی که من میگه من خانم تحصیل کرده است و واقعا هم تحصیلات نمیتونه که جلوی اون رفتارهایی رو که ما از دوران کودکی، از اون 7-8 سال اول زندگی از خانواده کسب کردیم که اونا رو نمیتونه از بین ببره. حالا هر چقدر هم برین دانشگاه تحصیل کرده باشه، اما اگر اون ایشواز از ضربه هایی که در اون دوران کودکی برای ما اتفاق افتاده، اگر اون ضربه ها رو نیام هیل بکنیم، این هم تمامش لازمه که در تراپی قرار بگیره. هیچ کس خودش نمیتونه بری درد و دل بکنه. من واقعا به این خانمایی که زنگ زنم گه این نصیحتاتون رو ما اینقدر گوش دادیم خانم دکتر، وای خیلی ازتون یاد بگیرم، گفتم من نصیحت نمی کنم، حواستون جمع باشه، من اینجا نیومدم حرفای نصیحتی خانم بزرگی و آقا بزرگی و عمه و خاله بزرگترتون که با تجربه های زندگیشون شما رو نصیحت میکنم، من نیومدم اونا رو به شما یاد بدم. اصلا چیزی که شما باید بفهمین اینه که من به شما نصیحت نمی کنم. من علم، یعنی علم اینجا کار میکنه، دانش کار میکنه و تجربه من. یعنی قانونای علمی میگه این برنامه ها رو انجام بده، نه اینکه مثلا شروع کنیم نصیحت مادر بزرگی و بزرگ فامیل و همسایه به من نصیحت، هم چیزی نیست. پس شما نمیتونیم برین پلیه مثلا ریستفید خانواده یا افرادی که فکر میکنین تجربه دارن بخواین مشکلاتتون حل بکن. بگه مثل یه خانم که میگه من خجالتی هم، خب باید ببینیم این ایشویی که در ارتباط با خجالتی بودن در این خانم به وجود اومده به چه دلیل به وجود اومده، چه روزگاری رو، چه اون دوران کودکیش در چه شرایطی قرار گرفته. من واقعا دو تا خواهر برادری که توی تراپی با من اومده بودن، البته خواهرش اومده بود و میگفت ما دو قلو بودیم، یه دختر پسر دو قلو بودن، پدر مادر تا دخترم دوتاشون میرفتن مهد کودک، وقتی میمدن میگفتن شعرها رو بخونین، تا دختره میخواد بخونه پدر مادرش میگفتن نه، مثلا به پسرش گفتن تو بخون ببین مثلا چی به یاد دادن شعر. تمام مدت لطقه این دختره رو خون میکردن. دختره حالا توی تراپی با من اومده بود و من واقعا دیدم یه بار 15 سالگی خودکشی کرده بود و تمام این ایشو از اونجا برمیگرد که این بدمده اجازه نمیدن، یعنی استثناء گذاشتن، تبعیض بین بچه ها قائل شدن، تو نمیتونی این بزه بکنه، بعد یکی رو بیشتر از حد معمول بهش توجه کنیم، بعد یکی دیگر رو، یعنی واقعا یه دونه میگن که چی از زردونته و این نمیت که از قدیم هم اینجوری بوده که یکی از بچه ها رو هم دستا سوگلی میکردن و هم فکر میکردن. حالا چرا اون بچه رو میان سوگلی میکنن؟ مثلا اون طرف داره مادر هست، مثلا مادره رو بهش میتسبه، خیلی دوستش داره، خیلی میره بهش توجه میکنه، بنابراین یه دفعه اون میشه سوگلی مادر.
یکی دیگه هم ممکن بشه سوگلی پدر، یعنی این یارگیری هایی که میکنن تو خانواده، یعنی حتی پدر مادرها یارگیری میکنن بچه ها رو، یعنی اون بچه که طرف خودشونه بهش بیشتر حواسشون هست و اون که طرف مادر هست یا پدر، یعنی طرف مخالف یعنی پدر مادر با هم دیگه یارگیری های سر بچه هاشون دارن. ببینیم که چقدر اینا میتونه تاثیر منفی بذاره روی سرنوشت بچه ها. همون خانمی که میگه من خجالت میکشم، حالا باید ببینیم اینا تا نیان توی تراپی نصیحته. حرفایی که من اینجا میزنم علم هیچ کدومش این نیستش که من دارم نصیحتت میکنم. اگه نصیحت کنی مثل اون گرگه میشه، یارو چوپونه داشت برش داستان میکن، زود بگو میخواب فراکم. نصیحت کسی نمیکن بهش. ما داریم میگیم اگر بچه ها در شرایط قرار گرفتن، در شرایط خانوادگی قرار گرفتن، توی خانوادهی بودن که حالا تبعید قائل شدن، بچه ها زیاد بودن، تعداد بچه ها و پدر مادر نمیتونستن به اندازه کافی به این اتنشن نشون بدن، خیلی مسائل در ارتباط با اشکالاتی که بچه ها پیدا میکنن در بزرگسالی، اینا ناشی از همون دوران 8 ساله اول زندگی. چون میدونیم که هزاران بارم من گفتم در اون 7 سال اول زندگی اون در حقیقت رشد مغز ما اصلا قابل مقایسه نیست با مثلا 10 سال بعدش. ما تو اون 8 سال اول مغزمون خیلی رشد داره، یعنی وقتی که شما دنیا میاد بچه 1/8 مغز آدم بزرگه وزن مغزش، ولی وقتی که 5 سالش میشه میشه 3/5 مغز آدم بزرگ. یعنی ببینین از 1/8 وقتی میرسه به 3/5 یعنی چقدر در همین 5 سال اول رشد میکنه. و همین دلیلم این 5 سال اولم خیلی مهمه، برای اینکه بچه ها در این زمان اگر بهشون توجه بشه، اگر حتی بچه 3 ساله میتونه چند تا زبان یاد بگیره. ببینید اینقدر ما وقتی رشد مغزمون خیلی شدیده زیادترم گیرایی زیادتری هم داره. به همین دلیله که میگن این 8 سال اول زندگی تأثیر داره، یعنی سرنوشت آدم ها رو تعیین میکنه، یعنی رفتار پدر مادر و اوضاع احوالی که در این 8 سال اول زندگی بر اون بچه میگذره در بزرگسالی سرنوشتش رو تعیین میکنه. چون اگر بهش بی محبتی شده باشه، اگر بین بچه ها تبعیض قائل شده باشه، خود شما آدم بزرگا هم الان اگر توجه کنین میبینین که ببینین تو خانواده تو، من وقتی با افراد تراپی دارم و در مورد خانوادهشون برسن و حتی اون تراپی هیلینگ ده اینر چایلد، یعنی شفای کودکی در اونم باشون بعد از دکتر جلسه انجام میدم که بفهمن کجا قرار گرفتن. چون تمام اون ایشوها از همون 8 سال اول ناشی میشه، چون مغز ما خیلی رشد سریعی داره در این مدت و در این فاصل جذب، قدرت جذب تمام اون رفتارها تمام اونا رو داره و اونجاست که تصمیم میگیره مثلا خجالتی باشه، احساس حقارت کنه. و 5 تا مسئله وجود داره در نوعی که بچه متولد میشه و پدر مادر باهاش چجوری رفتار میکنن که این تصمیمی که اون بچه میگیره خیلی مهمه. یعنی اگر که به بچه بگن تو میتونی، تو قادری، تو پسر خوبی هستی یا دختر خوبی هستی، نرو با اون اینا بازی کن، اونا خوب نیستن، این بده، با دختر دایی نرو، با پسر دایی نرو، با اونا. یعنی همینطوری بچه رو بهش تلقین میکنن که تو خوبی بقیه بعدن. این یه نوع اشکالدار ارتباط با بچه هست. این پدر مادری که به بچه میگن تو خوبی بقیه بعدن، این بچه اون احساس رو در خودش به وجود میاره. تو اینا دائما دارن اینطوری باش رفتار کنن، یه بار که نیست، روششون اینطوریه. یا به بچه القا میکنن که چه اصلا بلد نیستی، نمیدونی، نمیتونی، ببین پسر خالت دوستت فلان. اما با همون بچه 5-6 ساله مقایسهش میکنن، تو اصلا اینجوری که هستی، بچه بی ادبی هستی، یا درست خوب نیست، تو همون کلاس اول یا مهد کودک یا هرچی. وقتی بچه رو بهش میگن تو خوب نیستی،
احساس میکنه من خوب نیستم بقیه خوبن. این دو حالت. حالت سوم اینه که بهش میگم با اون نرو با این نرو، به خود بچه هم میگم تو بچه بدی هستی به خاطر اینکه این کارا رو کردی و حرف ما گوش ندادی. یعنی اینقدر تربیت بچه مهمه که یاد بگیریم که بچه یاد بگیره که من در حقیقت مورد توجه و محبت پدر مادرم هستم بدون قید و شرط. انکاندیشنال پدر مادر رو به بچه القا کنم، ما تو رو تحت هر شرایطی دوست داریم، نه اینکه اون کار بده کردی دوستت ندارم، چرا اونو دست زدی اونو شکستی دوستت ندارم، خواهرتو زدی دوستت ندارم. اینا رو که میگین نمیدونی که ضربه ها و آسیبی به بچه میزنی. بچه باید بفهمه انکاندیشنال پدر مادر دوستش دارم، ولی به بچه باید تفهیم کنیم این حرکت تو، این که خواهرتو زدی، برادرتو زدی، یا حرف بد زدی، یا حرکتی که کردی، این کار تو ما دوست نداریم و اینو تغییر بده، ولی در حقیقت ما دوستت داریم. این حرکت و رفتار رو دوست نداریم که بچه بفهمه مورد علاقه و محبت پدر مادر هست، اما اون حرکتش رو بفهمه که اون اشکال داره. ولی برای بچه نمیان توضیح میدن پدر مادر ها. و بعدم بهش یه نوع سومی که داشتم میگفتم، من بهش میگفتم تو بعدی به خاطر اینکه بی تربیتی این کار کرده اونو شکسته اونو، یعنی به بچه اینو القا میکرد تو بعدی، بقیه با اونم بازی نکن، اونم بچه بعدی، اونا خوب نیست. القایی که به بچه میگه من بعدم تو بعدی، این سنوی که الان گفتم، یا تو خوبی بقیه بدن، یعنی من خوبم اون بده، یا من بدم بقیه خوبن که مهرطلب میشه، من بدم بقیه خوبن اون مهرطلب است که تمام مدت میخواد به آدما سرویس بده، هی تحویلشون بگیره، محبت بکنه، بره بگه من بیام کمکتون کنم، این کارو براتون بکنم، اون کارو براتون بکنم، باز هم خودش در آخر سر ناراضی خواهد بود. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه میاد خونه شب وقتی جمعه و داره همش سرویس میده، باز هم اون والدی که از این ناراضی بوده تو ذهنش هنوزم ناراضیه، چون وقتی که بین بچه ها استثنا بذاریم یکی رو سوگلی میکنیم، اون یکی رو تردش میکنیم، اون برای اینکه محبت و اون والد و حالا مادر یا پدر، معمولا مادره که جذب کنه، شروع میکنه اون مرتلبی رو اونجور یاد میگیره، همیشه اطاعت میکنه، همش بله بله میگه، باشه بچه خوبه میشه، ولی باز هم اون رضایت به وجود نمیاد. بهترین طرزی که ما بچه رو میتونیم تربیت کنیم اینه که بهش بگیم تو خوبی، تو با ارزشی، تو برای ما عزیزی و بقیه آدم ها هم قابل اعتمادن، خوبن، من خوبم، تو خوبی. اینو با بچه القا بکنیم که این بدبینی نشته باشه که من بعدم بقیه خوبم پس که بشم مرسله، من خوبم بقیه بعدم بیام بخوام برم آدم ها رو آزار بدم یا باشون بازی نکنم یا اعتماد نکنم یا گوشگیر بشم. وقتی میگیم من خوبم بقیه بعدم، یه حالتی رو در بچه به وجود میاریم که احساس میکنه که بس با دیگران متفاوت، میترسه آسیب ببینه، زیاد خودش رو دوست نمیکنه، ممکن مثل یه خانم خجالتی بشه که من گفته بودم من خجالتی هم، یعنی احساس کنه که هی گوشه گیری کرده و نتونسته رابطه اجتماعی برقرار. بستگی داره به اینکه ما ببینیم چه اوضاع احوالی در کودکی به ما گذاشته که ما الان یه چنین عادت ها و اشکالاتی رو به وجود اومده توی شرایطمون که من الان نمیتونم رابطه برقرار کنم، یا حرفامو نمیتونم بزنم، بیان احساس نداره، و اون شرم و خجالت رو از اون 7 سال اول ما یاد میگیریم. و این چون که گفتم رشد مغز در این 7 سال 8 سال اول بسیار شدیده، چندین برابر زمانهای دیگر، یعنی بری تو بلوغ و بزرگی دیگه خیلی متفاوته، برای همین ما استامپ میکنیم، یعنی تمامی این رفتارهای پدر مادر در این 7 سال 8 سال جذب میکنیم همشو، و تمام اونا رو بعدا میشه در حقیقت الگوهای زندگیمون.
و همین دلیلی که من توصیه‌ای که به بدم مادرها دارم همینه که بچه‌هاتون رو طوری تربیت بکنید، طوری باهاشون در ارتباط باشید که این حالت که من خوبم تو خوبی درون به وجود بیاد. من خوبم، بقیه هم خوبن، که حس اعتماد رو در بچه به وجود میاره، احساس این که پس من خوبم، بقیه هم خوبم، بتونه با دیگران رابطه برقرار کنه، از اونا خودشو دور نبینه. ولی اگه بگه تو بدی بقیه هم بدن، مثل اون پسری میشه که تو فلوریدا رفت اسلحه رو گرفت رفت توی یه که از این نایت کلاب هایی که نمیدونم جوان ها داشتن میرقصیدن و فلان، رفت همش اونو با اسلحه تیربارون کرد اونجا رو، بعد خودش هم کشت. یعنی من بعدم بقیه هم بدم، پس برو من بدیارم از روی زمین پاک بکنم. پس ما میتونیم پیغامایی که به بچه‌هامون میدیم برای اونا سرنوشت ساز بشه. این پیغام ما یه روز دو روز نیست، در طول این دوران 7-8 سال این بچه تمام اینا رو جذب میکنه، خیلی هم شدید، چون گیراییش در اون سنین خیلی بیشتره تا در سنین بالاتر نظر دریافت رفتارهایی که میتونه برای آیندهش مناسب باشه. و ما مسئولیم، ما جز کدوم پدر مادرها هستیم؟ چند نوع پدر مادر چیز داریم که تحقیقات نشون داده که والدینی که خیلی مستبد هستن، یعنی خیلی بچه ها توقع دارن و رفتارهای پرخاشگرانه دارن باشون، انتظار زیادی از بچه ها دارن ولی خودشون نیازهای بچه ها رو نمیان بهش پاسخ بدن، بنابراین به بچه ها خواسته هاشون رو تحمیل میکنن، تو باید این کارو بکنی، تو باید اون کارو بکنی، بنابراین احساس میکنن که بچه ها بگیم کنن اینجا یه حاکم و حکروا بالا سرشونه، و چون که خودشون در رفتارشون نرمش ندارن، تمام این رفتارها میتونه اشکال براشون به وجود بیاره. بنابراین ما نمیتونیم خودمون رو از این مبرا کنیم. ما به عنوان پدر مادر مسئولیم، هر چقدر هم بخواید خودتون رو تو این مسئله دخیل ندونیم نمیتونیم، برای اینکه بچه های ما از ما یاد گرفتن، دست پرورده رفتارهای ما هستن. ولی چرا بچه من اینطوری شده؟ چرا به من احترام نمیذاره؟ چرا دخترم، یا آقایی بود که میگفت، چرا مثلا دخترم که انگلیسی هم بلده و منم بلد نیستم و با من زندگی میکنه، از یکی از همه ایالات به من کمک نمیکنه و اهمیت نمیده؟ حالا این بستگی داره به اینکه ما چجوری ما اون بچه رفتار کردیم، احساس مسئولیتی در بچه به وجود آوردیم یا نه، یا والدین بی تفاوتی بودیم یا والدین مستبدی بودیم. والدین مستبد نشون داده بچه‌هایی که از این والدین به وجود میان، طبق آماری که گرفته شده، من تمام اینا بر مبنای تحقیقات دانشگاهی و آماری که من باهاتون صحبت میکنم، هیچ کدومش همینطوری از آسمون نیامده. بنابراین مدارج تحصیلی بالایی نمیتونن بچه ها برن و اینا همیشه وابسته هستن، یعنی احساس میکنن که چون با پدر مادرشون پرخوشگر بودن، تحریک پذیری اینا خیلی زیاده و اعتماد به نفس و حرمت نفسشون پایینه و حتی نمیتونن درجات تحصیلی بالایی رو داشته باشن. والدینی که مستبدن، به قول خودشون ما میخوایم فرمان بدیم تو اینو بکن تو اونو نکن، و واقعا هم بودن و این کارو میگن بچه چون بچه ماست باید حتما اطاعت بکنه. والدین بهترین نوع والدین و پدر مادری هست که مقتدرن، یعنی واقعا احساس میکنن که اون اقتدار رو باید با بچه پیاده بکنن، این که مثلا احساس مسئولیت بکنن و دستورایی که به بچه میدن روششون مدلل باشه، با دلیل و برهانشون صحبت بکنن، مهربونن، عطوفت دارن، برای رفتار با بچه های خودشون استاندارد بالایی رو در رابطه با بچه ها انجام میدن که دلیل و منطق داره، تشویق، نکات ضروری رو برشون شرم میدن. و اینجور والدینی که میان و بچه ها رو هم تشویق میکنن، هم راهنماشون هستن، استقلال بهشون میدن، این که ما بچه رو وابسته به خودشون نمی کنن، و بچه های این قبیل والدین اعتماد به نفس بالایی دارن،
ارزش به خود رو زندگی میکنم و بنابراین در عرصه اجتماعی هم میتونم مسئولیت پذیری زیادی داشته باشم و احترام به خودشون و احترام به دیگران هم خیلی خوب این بچه ها میتونن حفظ بکنم. این موازین اخلاقیه که از طریق رفتارهای پدر مادر بچه ها اون موازین اخلاقی رو تمام رعایت میکنن و تحقیقات دانشگاه ها نشون داده که علاوه تحصیلات دانشگاهی این بچه هایی که والدین مقتدری دارن که به بچه ها بها دادن و ارزش براشون قائل بودن و اونا از اعتماد به نفس بالایی برخوردار هستن، این بچه ها تونستن رده های خیلی بالای دانشگاهی رو در حقیقت طی بکنن و بتونن به درجات تحصیلی بالا برسن. بنابراین ما ببینیم چقدر ما مسئولیم در ارتباط با بچه هامون که بتونیم سرنوشت اینا رو درست بکنیم یا خراب بکنیم. یه والدینی هم هستن که آسون میگیرن، خیلی سهل‌انگار و واسه خودشو اهم، یعنی اینا فکر میکنم من بسی قضاشو بهش بدم بچه 30 ساله رو بیارم تو رو خود بیارم اینو بخور من برای درست کردم، یعنی فکر میکنم تمام اینا اینه که من بیام به اینا این سرویس ها رو بدم در حقیقه مثلا گرم و مهربون هم مثلا احساس میکنن همین کاری که دارن میکنن بهترین کاره برای بچه هاشون، یعنی هید وابستهشون بکنن و بیا من برای تو درست کردم، چی رو میخوای برات بخرم، خانم دکتر ما همه چی رو در اختیارشون گذاشتیم، هرچی خواستن براشون انجام دادیم. فکر میکنم اینجوری این مسئولیت نیست، پدر مادر مسئولیت دارن نه که هر چیز رو در اختیارشون بذارید. والدین مقتدر دیدید با بچه ها مدلل بودن، براشون توضیح میدادن، ازشون مسئولیت میخواستن، در مقابل کار خوبشون پاداش میگرفتن، در مقابل کار اشتباهشون پنالتی میگرفتن، یعنی بالاخره یه جوری باید بچه کانسکوئنسز یا اون نتیجه رفتار خودش رو ببینه، اگه خوب باشه و بد باشه و هرچی باشه مادر بدم بفرما قربونت برم بیا پول بدم، خب اون بچه میشه بچه های والدین سهل‌انگار هست، یا اگر مستبد باشن که با خشونت بخوان کارشون بازم بچه های اینجا دارن بچه ها رو دارن داغون میکنن. پس بنابراین ما حواسمون باید باشه که آیا والدین سهل‌انگاری هستیم و فکر میکنیم چقدر ما والدین خواه هر چه خواست ما بهش دادیم، خانم دوستو اینو خواست اونو خواست ما براش فراهم کردیم، نمیدونم یعنی فکر میکنن از بچه هیچ مسئولیت رو نباید بخوان و نوکر بجیر مواجه به بچه باشن و این بهترین پدر مادرن، بیا قرار اونو درست کردم پول بخوای بفرما، نه ازش مسئولیت میخوان، اگه نمره بدی گرفته تو درسش مثلا نتونسته اونو پاس بکنه اون چیزایی رو که گرفته هیچ گونه پنالتی یا خطایی اونا رو نمیبینن، ای من اونو میخوام دو چرخه رو میخوام اونو برام بخواد بفرما برات میخرم، بدون اینکه مسئولیت ازش بخوام در قبال یه چیزی تو باید پاداش بگیری، نه در قبال همینطور. پس من بریم بچه نمیدونه خوب باشه بد باشه، به هر حال پدر مادر همه رو براش میخرن و همه کاری هم براش فراهمه، اینجا نه تربیت یاد میگیره نه مسئولیت یاد میگیره نه اعتماد به نفس پیدا میکنه نه اقتدار زندگی خودشون میتونه به دست بگیره. اینجا هستش که این پدر مادرهایی که احساس مسئولیت نمیکنن با او پول دادن براش اونو خریدن براش، نه بچه دوست داره پدر مادر درکش بکنن بهش احترام بذارن وقت براش بذارن، نه اینکه پدر مادرهای سهل‌انگار فکر میکنن فقط با پول میتونن بچه رو و حتی وقت نمیذارن برای بچهشون، که یکی از این بچه ها مثلا والدینی که توی تراپی با من بودن که بچه هاشون گلشون این بود که بابای ما حتی روزای یه شنبه هم مثلا میره سر کار یا روزای شنبه هم میره سر کار یا هیچ وقت ما نمیبینیمش حتی روزای تعطیل. پس بنابراین حتی اون نیاز داره که باباشو ببینه، روز تعطیل پسر دوست داره دختر دوست داره با پدرش وقت بگذرونه، ولی نه خب خانم دکتر من که همه چی براش خریدم، اونو خواست خریدم، کامپیوتر بود خریدم، دوچرخه خریدم، نه بچه اصلا اون چیزی که شما براش میخرین ممکنه یه مثلا در یه کوتاه مدتی یه ذره خوشش بیاد، اما مسئولیتی که به مادر دارن بچه میتونه تجربه به مادرش مثلا
پسرها از پدر الگو برداری میکنن، میخواد باهاش وقت بگذارنه، میخواد که باهاش باشه، در کنارش باشه، و اینا چون خودشون احساس مسئولیت ندارن به بچهشون هم القا نمیکنن. بنابراین حواسمون باشه تربیت بچه از خود بچه مهمتره. این که من براش خریدم و قربونش رفتم و خیلی براش کارو کردم، هیچ کدوم اینا نمیتونه اون رضایت رو در بچه به وجود بیاره. من بهتون گفتم اگر سوالی دارین میتونین مطرح کنین که در قسمت دوم من پاسخش رو بهتون بدم، که ما یه آنتراک وسط میدیم و میتونیم از طریق تلفن استودیو سوالاتتون رو مطرح بکنین از استودیوی ما، تا بعد من میتونم به اونا جواب بدم. پس بنابراین ما حواسمون باشه که اگه بچه همون رو خیلی لوس و نونور بکنیم و هر چی میخوان در اختیارشون بذاریم، آدم های پرتوقع و وابستهی به وجود میاریم که خیلی هم زود مایوس و ناامید بشن، چون میرن تو جامعه سر میخورن، فکر میکنن همه مثل پدر مادر با این رفتار میکنن، فکر نمیکنن که نه بابا ما با توجه به مسئولیت هایی که داریم مورد توجه آدم ها قرار میگیریم، نه بدون احساس مسئولیت، چون تو خانواده بدون احساس مسئولیت همه این کارها رو براشون کردن، بعد فکر میکنن که تو اجتماع هم همونطوری میتونن بالا برن، همچی چیزی نیستش. بنابراین از نظر تحصیلی ممکنه در سطح پایین تر قرار بگیرن، چون تطبیق کردن خودشون با شرایط اجتماعی سخته براشون، به خاطر اینکه مسئولیت رو بهشون یاد ندادن و نمیتونن خودشون رو به اون شکل با اون شرایط تطبیق بکنن. اینه که خیلی مهمه دیگه، هر کسی اگر اشکالی داره، ایشویی داره، مسئله‌ای داره، ریشه در دوران کودکی داره، رفتارهایی که اونا کردن. حتی من آدم 80 ساله رو باور کنیم، 18 سال پیش بود که توی تراپی با من اومد، یا آقایی بود 80 سالش بود و همیشه این ایشو رو داشت گریم میکرد که من اصلا هر وقت یادم میاد که بچه بودم تو ایران، مثلا صبح زود 7-8 سالم بود، من صبح زود بیدار میکردم تو سرما و اینا، باید میرفتم نون میخریدم میآوردم برای اینا، و هر وقت یادم میاد که چقدر به زحج کشیدم تو اون شرایط، حتی کفشم پاره بود، پام یخ میکرد. ببینین اینجوریه دیگه. پس الان میریم تا آگهی و بعدا باتون تر. دکتر پروین نظامی، آشنای جامعه ایرانی، فوق دکترا در روانشناسی بالینی، عضو انجمن روانشناسان آمریکا APA و عضو انجمن روانشناسان ایرانی در آمریکا، با سالها تجربه، روزهای جمعه ساعت 11 صبح به وقت لس آنجلس از تلویزیون جهانی تصویر ایران با شما گفتگو خواهند داشت. باز پخش برنامه یک شنبه ها ساعت 6 بعد از ظهر به وقت لس آنجلس. Hi, I'm Dr. Panta Nikain, and I would love to welcome you to Golden Hilton Beauty Center, located in the beautiful city of Encino, California. At Golden Hilton Beauty Center, we offer 50 different services, medical and cosmetic combined. Our very popular services include body contouring, cellulite removal, scar removal, stretch mark removal, PRP injections for hair restoration, face, joints, non-surgical spinal decompression for herniated disc and sciatica patients, chiropractic, acupuncture, massage, injectables like Botox and filler, and many more. We're located at 16661 Ventura Boulevard, Suite 700, Encino, California, 91436. To receive more information regarding our services, or if you'd like to book your appointment, please call us at 866-524-6533. Thank you. قانون طراحی زندگی و معجزه ذهن. دکتر پروین نظامی، فوق دکترا در روانشناسی بالینی، تقدیم می‌کند.
نویسنده و منتشر کننده کتاب های رمز موفقیت و ذهن خلاق و جادوی باور. دکتر پروین نظامی عضو انجمن روانشناسان امریکا APA و عضو انجمن روانشناسان ایرانی امریکا IPAA با سالها تجربه. دکتر پروین نظامی پذیرای تلفنی و اسکای می باشد. تلفن تماس 310-402-4946 310-402-4946. درود بر شما. ما برگشتیم چون وقتمون هم محدود زیاد هم نمیتونیم چیز بکنیم. ممنونم ازتون که در این فاصله زنگ زدیم و سوالایی که کردین رو برای من سوالاتون رو ترانسفر کردن. این سوالاتی که مطرح کردین، یه خانم بود که از لس آنجلس زنگ زده بودن و میگفتن که آیا واقعا این استرس روانی که به ما میدن این افراد حکومتی که حالا میگم که توی امریکا حالا توی ایران که خیلی قشنگ میگم بری سر کار و با فاصله باشین و شغلایی که در اون فاصله مجاز و اینا که حالا نمیدونم دیگه دارن انجام میدن تو ایران، اینجا نه، اینجا فقط میگن به قرنطینه خانگی داشته باشیم، فعلا همه در حبس خانگی هستن. و این خانم پرسیدن، نمیدونم خانم بودن یا آقا، ولی پرسیدن از لس آنجلس که آیا این استرس جنگ روانی دارن با ما درست میکنن یا اینکه واقعا این بیماری میتونه یه همچین ضایعاتی رو به وجود بیاره. ما اگر بخوایم به آمار توجه بکنیم، این بیماری به شکلی منتقل میشه که اگر یه نفر داریم میان شما توی خیابون یا میرین توی مغازه یا فاصلتون جمعی یه نفر اگر داشته باشه و به این طریق منتقل بشه، اون آدم میتونه به هزار نفر هم بده، به دلیل اینکه اون به یکی دیگه میده، اونا همینطوری این ممکنه سلسله مراتبش بالا بره. چیزی که اینا الان دارن در این رابطه میگم، ولی دیگه من نمیدونم کدوم درسته کدوم درسته، به خاطر اینکه چی خب اینا رو گذاشت تو قرنطینه، حالا نمیدونم دیگه قرنطینه که توی خونه ها 70 میلیون تو خونه هاشون نگه داشت، ولی هیچ کدوم از شهرهایی که نزدیک حتی پایتخت چیزام چینم این ویروس نرفت، اما یه دفعه آمد تو اروپا و آمریکا و این همه فاصله. من نمیدونم چون من از سیاست سردر نمیارم، اما به هر حال من میگم برای اینکه ما احساس آرامش خودمون بکنیم، استرس به خودتون ندید، همه اون چیزایی رو که لازمه انجام بدین. حالا چه اشکالی داره که ما دیگه خودمون تو خونه باشیم، نریم با بیرون در ارتباط باشیم؟ برای خودتون هم این مسئله پیش نرید که اینقدر بترسین و ناراحت باشین و بگین چی شده و نکنه یه اتفاقی برای من بیفته. برای آرامش خودتونم و اطرافیانتون بهتره که رعایت بکنید به نظر ما. حالا اگر جنگ روانیه، استرس روانیه، آی نو، منم باز نمیدونم، فکر میکنم خب هست، ولی مجبوریم یه جوری مجبوریم که یه چیزایی رو رعایت بکنیم، برای که به قول خانمی آقا که گفته بود اون استرس رو باز بیشتر به خودمون ندیم با رفتن بیرون و جای عمومی، بعد این استرس در ما به وجود بیاد. به قول یکی میگفت دو هفته که میگذره میگیم که او خب پس ما نگرفتیم، خوبه، خوشحال میشیم بعد از دو هفته، چون میگن دو هفته عوارضشو نشون میده، بعد از میگیم حالا شروعش هفته دوم، باز دو هفته دیگه باید صبر بکنیم، خدایی نکرده ببینیم هست یا نه. بنابراین آره درسته استرس داره، ولی مهم نیست که ما بخوایم خودمون ذهنمون رو درگیر بکنیم، اون چیزا رو نکات رعایت بکنیم، بیاییم مطالعه بکنید. اتفاقا اون هفته یه خانمی که سوال کرده بود از بلژیک یا جای دیگه بود که خواسته بود کتاب جادوی باور منو بگیره، که من گفتم میتونین به شماره این فروشگاه کتاب خارزمی که توی کرج زنگ بزنین،
و اونا برای تو هر جای ایران الان تمام شهرها دارن، یعنی برایشون فرستاده شده. کسی که با من در ارتباط هست تمام شهرهای ایران از اهواز بود، همدان بود، اصفهان بود، همه سفارش دادن و گرفتن. این شماره رو من اعلام میکنم، به همین شماره کتاب جادوی باور رو سفارش بدید. این اصلا از نظر ماده برای من هیچی نداره، چون اصلا مبلغی نیست. فقط من دوست دارم شما اون کتاب رو وقتی بخونید خیلی آگاهیتون میره بالا. این شماره رو 026-344-215-95 026-344-215-95 این شماره فروشگاه کتاب خارزمیه. بر روی مانیتور تلویزیون هم میتونین نگاه کنین، اونجا براتون هستش و از اون طریق میتونین اینو سفارش بدیم. من نمیگم فقط کتاب جادوی باور منو بخونین، مطالعه بکنین، مدیتیت بکنین، یه خود ورزش بکنین، نرمش بکنین، نفسای عمیق بکشین، حالا میتونین جلوی خونتون پیاده روی بکنین. به هر حال مسئله این که حالا فکر کنین یه عمری آزاد بودیم ما همه تو خیابون و همه، یه دفعه محدودیت ها حالا به هر دلیلی که به وجود اومده، حالا سیاست من نمیدونم، ولی هرچی که هست یه حالت اجبار برای ما به وجود آورده که بخوایم فالو بکنیم، بگیم اوکی ما هم اینا رو انجام میدیم برای اینکه حالا سلامتی خودمون رو حفظ بکنیم. یه خانمی هم از ایران زنگ زده بودن که گفتن من میخوام فرزند خوانده بگیرم و یا کاری درستیه و بعدم اگر بزرگ شد یا باید بهش بگیم یا نه. فرزند خواندگی بسیارم کار خوبیه، تو ایرانم که خیلی مشکل به فرزند خواندگی میدن و یه سری مقررات خاصی رو داره، ولی خب فرزند خوانده خیلی خوبه، این فرزند میمونه. ما حتی حیوان خانگی که میاریم، نمیدونم توتی، گربه، سگ میارن، اما عادت میکنن دوستش دارن. چه برسه آدم یه انسانی رو که میاره و تربیت میکنه، حتما هم باید به اون بچه گفته بشه حالا در سنی که دیگه درک بکنه با توجه به شرایط روش، چون بچه به هر حال از این ور و اون ور یه جوری میشنوه، اونجوری بیشتر حس میشه. پس ما میتونیم اگر بگیریم فرزند خوانده رو، حالا دیگه باید با توجه به اینکه سنش چیه، چند سالشه و اونا مقررات چیه دارن تو ایران رو رعایت بکنم، و بعدم به بچه اینا گفته میشه. ولی از کوچولی بچه کوچیکی که نمیفهمه و درک نمیکنه نمیتونیم اون رو حفظش بکنیم. بچه باید یه ذره سنش بره بالاتر و یه سری چیزا رو درک بکنه. ما نگه همسایه میگه، اون دوست میگه، بالاخره به گوشش میرسونه، اونجوری بیشتر بچه رو ماهر میکنیم. بنابراین خیلی منطقی و راحت بهش شرایط رو میگه و اینم کار خوبیه. چه مانعی داره که ما اگر قدرتش رو داریم که بچه های دیگر هم بیاریم به فرزند خواندگی و تحت کنترل و تربیت خودمون قرار بدیم، چقدر خوبه و نظر من کار درستیه. یک خانمی هم از فرانسه زنگ زده بودن که گفتن احساس میکنم شوهرم به من خیانت داره میکنه، حالا باید چی کار کنم؟ حالا من نمیدونم چه علائمی رو دیده، چه چیزایی رو از شوهرش دیده که فکر میکنه داره خیانت میکنه. حالا ببینید، وقتی که ما بخوایم با اون آدم به روش بیاریم که آره من به شک دارم، چیزی هم الان ممکنه ندیده باشین، دلیلی هم نشته باشه، و شروع کنین این مسئله رو باش در میون بذارین، رابطتون رو داره خراب میکنین. من اتفاقا یه خانمی رو در ایران توی مشاوره با من اومدن از ایران مشاوره تلفنی، خانمی هم تحصیل کرده بود خودش، ولی میگم و احساس میکنم شوهرم مثلا با یکی که مدام یه جایی دیگه هست و تلفنی و اینا مال این شهر دیگه در ارتباطه. و بعدم گفتم رابطه خودت با شوهرت چطوریه؟ گفت من خب همش مثلا ازش ایراد میگیرم. بهش گفتم تو اینجوری قضا میخوری چرا دهنت میچون به نمیدونم تو بلد نیست مانی رو پولایی که داری رو مثلا بتونی منیج کنی، یه سری ایرادا و کارای اینطوری. یعنی وقتی که ما با شوهرمون فرق نمیکنه،
زن یا مرد بخوان ایراد بگیرن، تحقیرش بکنن، تحقیر اون تحقیر شما، شما با هم بزیر یک سخت وسته بچه مشترک داری و بعد تحقیر کردن اون همسر برای شما چه ضررهایی خواهد داشت. این خیلی طولانیه که من الانم چون وقتم اجازه نمیده بخوام براتون بگم. نمیتونین با دعوا و این که من بهت اعتماد ندارم و تو الان با کی داری حرف میزنی و کجا رفتی و تو دروغ میگی، بتنی اگه ما از این طریق میتونیم، حالا چه زن چه مرد، آقا به خانم بخواد این مدل رفتار بکنی، یعنی رابطه تون رو داری خراب میکنی. ما یاد بگیریم که میتونیم با احترام به هم دیگه و حفظ حدودی که یه چیزهایی به عنوان انسان ما یه در حقیقت آزادی هایی داریم که نخواهیم آزادی های هم دیگر سلب کنیم. وقتی به دو نفر ازدواج میکنم برده که نگرفتیم، برده داری که نمی کنیم، هر کس اون آزادی های خودشو داره در اون چارچوب حالا اون شرایط خانواده و اینکه ازدواج چه چیزی رو برای ما تعیین کرده. ولی ما نمیتونیم تمام مدت فکر کنیم که این اسیر منه، برده منه، پس باید این لباس که من دوست ندارم و اصلا نپوشه، اون کاری که نمیخوام بکنم نکنه، حالا لباس رو من کاری ندارم. نمیتونیم من به کسی فشار بیاریم که باید اون چیزی رو که من دوست دارم باید انجام بده. هر کس برای خودش یه سلائق و عقاید خاصی رو داره که ما اگر بخوایم اینا رو کنترل کنیم برده داری میشه. یعنی تو چون با من ازدواج کردی پس اسیری، حتی که من میگم بعد انجام بدین. نه، دو تا انسان آزادی اختیار دارین، الان اومدین میخواین یه زندگی مشترک رو خیلو. بنابراین با توجه به همه اینا، من چون وقتم تموم شد من با هاتون دیگه نمیتونم بیشتر از این چیز کنم، تا در هفته های آینده در این رابطه با شما صحبت میکنم. هر کس خوش مشاوره تلفنی با من بگیره از همه جای دنیا، الان هم دارن میگیرن مرتب از همه جای دنیا تو ارتباط هستن، اگر خواستین میتونین مشاوره تلفنی بگیره. هزینهش با توجه به شرایطی که انجام شد الان هستش، خب معلومه که من اولا که خیلی ملاحظه میکنم و فقط هدفم خدمته، چون شما ها همه برای من عزیز هستین، خودم رو با همه تو یکی میبینم، بنفید یا بهره کشی نمیخوام بکنم، ولی آگاهیات رو میبرم بالا. من مسئولیت های ما اینه که بهای اون سرویسی رو که به ما داده میشه اگر بدیم ارزشش هزار برابر میشه. من از آقای مهندس انجرو و خانم اصل خانم عزیز که با من خیلی همکاری صمیمانه دارن، آقای انجرو و اصل جان، تشکر میکنم و تا درودی دیگر با تون بدرود میگم و دست گرم همتون رو میفشارم. سیف و سلامت تو خونه هاتون در کنار عزیزانتون، واقعا خوش بگذرونه و تا درودی دیگر بدرود. خدا نگهدار. قانون طراحی زندگی و معجزه ذهن، دکتر پروین نظامی فوق دکترا در روانشناسی بالینی تقدیم می کند. نویسنده و منتشر کننده کتاب های رمز موفقیت و ذهن خلاق و جادوی باور، دکتر پروین نظامی، عضو انجمن روانشناسان امریکا APA و عضو انجمن روانشناسان ایرانی امریکا IPAA با سالها تجربه. دکتر پروین نظامی پذیرای تلفنی و اسکای می باشد. تلفن تماس 310-402-4946 310-402-4946. دکتر پروین نظامی، آشنای جامعه ایرانی، فوق دکترا در روانشناسی بالینی، عضو انجمن روانشناسان آمریکا APA و عضو انجمن روانشناسان ایرانی در آمریکا، با سالها تجربه، روزهای جمعه ساعت 11 صبح به وقت لس آنجلس از تلویزیون جهانی تصویر ایران با شما گفتگو خواهند داشت. بازپخش برنامه یک شنبه ها ساعت 6 بعد از ظهر به وقت لس آنجلس.